سورپرایز تلخ نمایشگاه هوایی کیش، رونمایی از نسخه رسمی هواپیمای یاسین در نبود نمونه اصلی این جنگنده. شرکت سازنده هواپیمای یاسین به شکل رسمی از ماکت نسخه رسمی هواپیمای یاسین رونمایی کرد. چرا نمونه رسمی از هواپیمای یاسین بسازه؟ آیا این جنگنده میتونه نقش یک هواپیمای رسمی و پشتیبانی نزدیک رو مثل شکار تانک انجام بده؟ بررسی تسلیحات و ماموریت‌های ورژن 2 جنگنده یاسین. با ما همراه باشید. سلام عرض ادب خدمت همراهان عزیز چنل جنگاور. خیلی خوش اومدید به یه ویدیو دیگه از چنل خودتون. بیشتر و در برنامه‌های قبلی مرتبط با جنگنده یاسین گفته بودیم که شایعاتی در مورد وجود یک طرح رسمی از هواپیمای آموزشی یاسین هم به گوش می‌رسید. هواپیمایی که قرار بود مثل هواپیماهایی چون یاک 130 و هواپیمای A-10 آمریکایی وظیفه ایر ساپورت و پوشش و پشتیبانی هوایی از نیروهای زمینی رو بر عهده بگیره. و خب پس از جریان سقوط تلخ پیشنمونه دوم و نمونه معیار تولید هواپیمای یاسین پیش از نمایشگاه کیش بود که شرکت هواپیماسازی حسا در غرفه هوایی خودش 2 ماکت از نسخه‌های آموزشی و رسمی هواپیمای یاسین رو به شکل عمومی رونمایی کرد. و طبق اطلاعاتی که به گوش ما رسیده، گویا یکی از 2 فروند هواپیمای یاسینی که در حال حاضر در خط تولید هستند و قرار جایگزین پیشنمونه اول و دوم هواپیمای یاسین باشند، در همین کلاس یعنی پیشنمونه رسمی هواپیمای یاسین ساخته میشن. و خب از اونجایی که این نسخه به نسبت ورژن آموزشی جنگنده یاسین قرار ماموریت‌های رسمی و پیچیده‌تری رو از ماموریت‌های آموزشی به دوش بکشه، موتور و بخش تسلیحات تفاوت‌های زیادی با نسخه آموزشی این هواپیما خواهد داشت. ما داخل این ویدیو قصد داریم به بررسی ویژگی‌های ورژن 2 جنگنده یاسین یا نمونه رسمی اون بپردازیم. اینو از هواپیمای آموزشی رو در واقع میشه پله‌ای برای ورود خلبانان به تایپ پروازی هواپیمای بالای این سرعت دونست. و معمولا آموزش‌هایی مثل پشتیبانی هوایی و انجام مانورهای هوایی در سرعت کم به خلبانان داده میشد. و بعد از گذشت 1 سال از رونمایی هواپیمای کوثر بود که نمونه اول جنگنده یاسین یا همون یاسین 1 توسط وزارت دفاع رونمایی شد. پروژه هواپیمای سری یاسین رو میشه قدیمی‌ترین و تنها پلتفرم جت جنگی کاملا بومی ایران دونست، چون برخلاف جنگنده سری کوثر که در واقع همون جنگنده F5 و هواپیمایی مثل ساقه و سایر پروژه‌های جت‌های جنگی ایران همگی مشتق شده از این پلتفرم F5 هستند. یاسین رو میشه یک جنگنده بر اساس استانداردها و نیازهای اختصاصی نیروی هوایی ارتش دونست. در واقع پس از شکست هواپیمای تزرو در زمان شهید ستاری بود که تلاش‌های ایران برای ساخت هواپیمایی در این کلاس آموزشی در ایران شروع شد. ولی خب بعد از شهادت شهید ستاری و مشکلات زیادی که هواپیمای تزرو داشت، توسعه چنین پلتفرم‌هایی در ایران متوقف شده بود. و در سال 1388 پروژه هوایی جدیدی در ایران با نام کوثر 88 شروع شد. پروژه که بعدها به دلیل رونمایی شدن F5 ارتقا یافته‌ای به نام کوثر توسط سازمان هوایی و وزارت کشور به یاسین تغییر نام پیدا کرد. به طور کلی هواپیمای آموزشی زیر سرعت صوت هواپیمایی هستند که به دلیل سرعت کمی که دارن آموزش مقدماتی خلبانان هواپیمای جت بسیار مناسبند و به دلیل همین سرعت کمشونه که طراحی و ساخت چنین هواپیماهایی به نسبت هواپیمای جت جنگی مثل F5، F4 و در نهایت سایر جت‌های جنگی بسیار ساده‌تر. اگه بخوام ساده‌تر به شما بگم، از اونجایی که هواپیماسازی ایران در ساخت تجربه کمتری به نسبت سایر کشورها داره، ساخت چنین هواپیمایی یعنی هواپیمای آموزشی کوثر و یاسین برای ایران بسیار مقبول‌تر از ساخت جت‌های جنگی. و در نهایت پس از حدود 1 دهه بود که جت جنگنده یاسین مرداد ماه سال 1397 رونمایی شد و اولین پروژه موفق خودش رو هم در همون زمان انجام داد. و وزارت دفاع اولین پروژه موفق خودش رو هم در همون زمان انجام داد. جت آموزشی یاسین رو باید جتی آموزشی به سفارش نیروی هوایی ارتش بدونیم که بر اساس استانداردهای غربی برای آموزش خلبانان تایپ غربی ایران طراحی و ساخته شده بود. ولی بعدها نیروی هوایی ارتش بعد از مشاهده هواپیمای جت آموزشی که در این کلاس وجود دارن به این مسئله رسید که چنین هواپیماهایی به جز بحث آموزشی میتونن وارد بخش رسمی هم بشن. پس اینجا بود که نیروی هوایی ارتش و وزارت دفاع پروژه‌ای رو برای مسلح کردن و ساخت یک نمونه رسمی دیگر از هواپیمای یاسین شروع کردن که میتونیم بهش یاسین 2 یا یاسین رزمی هم بگیم. ولی خب حالا ببینیم که جنگنده یاسین رزمی چه ویژگی‌هایی داره. ولی برای این کار باید اول نگاهی به 2 ماکت رونمایی شده حسا در غرفه هوایی خودش در نمایشگاه بندازیم.
خب در همون نگاه اولی که ما میتونیم متوجه این موضوع بشیم که از لحاظ طراحی، آیرودینامیکی و بیس کلی طراحی کاملا یکی هستند. و اگه بخوام ساده‌تر بگم، نمونه رسمی جت یاسین در واقع همون نمونه آموزشی یاسین، اما با مشخصات پروازی و موتوری و از لحاظ اویونیکی و پکیج تسلیحاتی که دریافت کرده بالاتر از نمونه عادی جنگنده یاسین قرار میگیره. یه جورایی میشه گفتش که این اولین باری نیست که یک کشور جنگنده آموزشی خودش رو تبدیل به یک جنگنده رسمی میکنه. ولی با این وجود هیچگاه هواپیمایی که اساس طراحیشون جنگنده آموزشیه هیچ وقت نمیتونن مثل یه جنگنده مثل A-10 آمریکایی و یا سوخو 25 روسی به شکل تخصصی در زمینه پشتیبانی رزمی عملیات انجام بدن. و این جنگنده ها کلا بیشتر برای درگیری با گروه‌های تروریستی، آموزش خلبانان و در نهایت درگیری با رقیبی که هیچ برتری هوایی نداره کاربرد دارن. اما حالا بیایم کمی دقیق‌تر نمونه رسمی با نمونه آموزشی این جنگنده رو با هم مقایسه کنیم. خب نمونه رسمی این جنگنده از اونجایی که قراره با اهداف زمینی و هوایی درگیر بشه، نیازمند اویونیک و رادار بهتری به نسبت نسخه آموزشی خودشه. پس به همین دلیله که بزرگترین تفاوت نسخه رسمی و نسخه آموزشی جنگنده یاسین در همین بخشه. در واقع وزارت دفاع در نسخه رسمی جنگنده کوثر قطعات و اویونیک نسخه جنگنده کوثر رو برای جت یاسین قرار خواهد داد که این به معنی نصب رادار بیانات 5 یا رادار نصب شده برای جت کوثر هستش. این رادار پالس داپلر در واقع یه رادار غربی به نام گریفوی که در ایران با این نام ساخته میشه که این رادار به شکل کلی دارای برد مفید رسمی در 75 تا 95 کیلومتریه. ولی خب به شکل کلی برد این رادار تا 150 کیلومتر هم میرسه و به جز توانایی سرچ اهداف هوایی میتونه اهداف زمینی رو هم سرچ بکنه و به همین دلیله که برای نصب بر روی یاسین مناسبه، چون توان پایین نگری خوبی داره و از اونجایی که جت یاسین قراره به عنوان یک جت پشتیبانی نزدیک وارد خدمت بشه، میتونه از این رادار برای شناسایی اهداف گوناگونی از جمله تانک‌ها و سایر ادوات نظامی استفاده بکنه. همچنین به دلیل کوچکی این رادار و در نهایت نیاز به ولتاژ برق کمی که داره، گزینه خیلی خوبی برای نصب شدن بر روی تمامی جت‌های نسل 3 ایران از جمله همین یاسین، F7 و در نهایت همین F50 هستش. همچنین به جز نصب رادار قوی‌تر بر روی یاسین، ما شاهد نصب سیستم‌ها و یا تسلیحات قوی‌تری هم بر روی جت یاسین هستیم که امکان استفاده از سلاح‌های دوربرد و نقطه زن رو به این جنگنده خواهد داد. و به جز این سیستم‌های ارتباطی و جنگال قوی‌تری هم از اونجایی که این جنگنده قراره در خط مقدم عملیات انجام بده برای جنگنده نصب میشه. خطای برنامه‌نویسی بیشتر و سنگین‌تری به نسبت نسخه عادی این جنگنده خواهد داشت. اما بیایم برسیم به مهمترین بخش یاسین، یعنی بخش تسلیحاتی که این جنگنده هم میکنه. به شکل کلی بر اساس تصاویری که از ماکت نسخه رسمی منتشر شده، گویا نسخه رسمی این جنگنده دارای 5 هارد پوینت یا نقطه حمله سلاح، یک هارد پوینت در زیر بدنه بیشتر به عنوان باک سوخت خارجی استفاده میشه. و در اصل جنگنده دارای 4 هارد پوینت متفاوت برای حمله تسلیحاته. مهمترین سلاح نسخه رسمی جت یاسین رو میشه توپ جنگنده دونست، چیزی که در نسخه آموزشی وجود نداره و احتمالاً در نسخه رسمی ما شاهد نصب این سلاح بر روی جنگنده باشیم. اما یکی دیگه از تسلیحاتی که روی این جنگنده میتونه خیلی موثر باشه، پاد توپ SUU-23 هستش. در پشتیبانی نزدیک هم خیلی به درد میخوره و یه جوری جنگنده به جز توپ اصلی 2 تا 3 توپ بر روی خودش داشته باشه. این غلاف با وزن 1730 پوند به یک اسلحه 6 لوله M61 گاتلینگ مجهز بود که 1234 گلوله مهمات 20 میلیمتری حمل میکنه و میتونه تا 6000 گلوله در دقیقه شلیک کنه. معمای مختلفی از گلوله ها رو میتونه حمل بکنه، از جمله گلوله‌های آموزشی بی اثر معروف به مهمات توپ تا گلوله‌های آتش‌زا با مواد منفجره قوی یا HEI تا گلوله‌های سوراخ کننده زره. گلوله آتش‌زا و نفوذگر میتونن برای قوای زرهی دشمن هم خطر بالقوه‌ای داشته باشن. اما راکت‌ها چرا اینقدر در پشتیبانی نزدیک مهمن؟ راکت‌ها جزو سلاح‌های ارزون و با توان آتش بالا هستن که برای پشتیبانی نزدیک از نیروهای پیاده بیشتر موثرن، مخصوصا برای بالگردها و جنگنده‌های پشتیبانی نزدیک. اما چند مشکل هم دارن، مثل دقت. این تسلیحات از دقت بالایی برخوردار نیستن، اما حجم آتش بالا این عیب رو تا حد زیادی پوشش داده. اما سلاح بعدی یاسین که جزء سلاح‌های سازمانی این جنگنده خواهد بود، انواع راکت‌ها هستند که در کشور در چندین مدل وجود دارند. راکت هایدرا. راکت 70 میلیمتری هایدرا با لانچر 19 لول برای پرتاب از بالگرد ساخته شده، ولی در ایران طی چند تصویر روی F4 و سائقه نیز دیده میشه و میتونه روی یاسین هم لود بشه. این راکت کلاهک کوچیکی داره و تنها برای پشتیبانی هوایی نزدیک، حمله به خودروها و پیاده نظام دشمن موثره.
راکت S8 راکت 80 میلیمتری با لانچر 20 لول برای پرتاب از هواپیمای جنگی که طی چند نمایشگاه در کنار میگ 29 و سوخو 24 دیده شده و این راکت هم میتونه روی یاسین لود بشه. این راکت بیشتر برای بالگردهای میل 17 سپاه و سوخو 25 سپاه دیده شده و این راکت‌ها در اصل نمونه روسیه هایدرا هستند که سنگین‌ترند. راکت S24 راکت 240 میلیمتری بزرگ هواپرتاب که دارای برد 3 کیلومتر و یک کلاهک 123 کیلوگرمیه. این راکت از سوخو 24 و میگ 29 و احتمالاً سوخو 25 و 22 سپاه پرتاب میشه و در نمایشگاه‌های هوایی داخلی دیده شده و به احتمال زیاد لود اون رو روی یاسین هم شاهد میشیم. برخی منابع از تولید این راکت در ایران با نام شفق خبر دادن، ولی مشخص نیست آیا به غیر از سوخو 24 از پرنده دیگری در ارتش قابل شلیکه و یا نه، اگرچه هرگز تصویری از لود این راکت دیده نشده. راکت S25 راکت هواپرتاب 340 میلیمتری با 190 کیلوگرم مهمات که از سوخو 24 ارتش پرتاب میشه، ولی احتمال پرتاب اون از سوخو 25 سپاه نیز وجود داره. اما اصلی ترین سلاحی که باعث میشه جنگنده یاسین بتونه به عنوان یک جنگنده بمب افکن مفید باشه، نصب بمب‌های دوربرد نقطه زنه که بمب یاسین از جمله اصلی ترین سلاح‌های ماست. بمب یاسین این بمب بر پایه بمب‌های سقوط آزاد 500 پوندی مارک 82 یا MK82 ساخته شده. یاسین قابلیت هدایت ماهواره‌ای رو داره و این به این معنیه که دقت فوق‌العاده‌ای هم داره. این بمب به کیت هدایت و بال مجهزه و بال اون بالای بمب جمع میشه. وزن بمب 225 کیلوگرم تخمین زده میشه و برد اون هم 60 کیلومتر عنوان شده. ایران نوع دوم بمب‌های هدایت شوندار را هم رونمایی کرده که هم برد و هم دقت و همچنین قدرت تخریب بالاسری دارند و نام اون بالابان هستش. بمب یاسین توانایی لود روی بیشتر جنگنده‌های ایران رو داره، از F7 گرفته تا F4 و F5 و حتی پهپاد مولتی رول کرار و درآگنده سوخو 35 و یاک 130 و یاسین. بالاتر گفتیم که این بمب بالهای جمع شونده داره، اما این به چه دردی میخوره؟ وقتی بالهای این بمب بسته بشن میتونیم به تعداد بالاتر اون رو زیر بال جنگنده و روی پایلون لود کنیم که این خودش یه مزیت به حساب میاد، چون توان رزم نیروی هوایی رو به شدت افزایش میده. شما فکر کنید یه جنگنده با بمب‌های آزاد منسوخ شده باید هزاران خطر رو به جون بخره و تازه دقت هم نداشته باشه. اما حالا با استفاده از بمبی مثل یاسین این جنگنده میتونه از دور چندین بمب را در ارتفاع مناسب رها کنه و دست به حملات دقیق بزنه و خساراتی جبران ناپذیر برای دشمن به بار بیاره. و به جز این تسلیحاتی که گفتیم، چندین نوع موشک ضد زره مثل موشک‌های سری کورنت و الماس و یا دیگر موشک‌های دوربرد روی این جنگنده قابل نصب هستند و به جز این سلاح‌های هوا به زمین، قطعاً جنگنده پتانسیل نصب موشک‌های هوا به هوایی از جمله موشک‌های سری فاتر 40 رو هم داراست. در جمع‌بندی این ویدیو باید بگم که متاسفانه به دلیل سقوط پیشنمونه دوم جت یاسین باید منتظر پرواز و ساخته شدن دو جت دیگر از این کلاس که در حال حاضر در حال ساخته شدن هستن باشیم و ببینیم که جت‌های جدید چه پتانسیل هایی رو خواهند داشت و چه مشکلاتی از این پلتفرم مهم از بین خواهد رفت. در کل نیروی هوایی ایران نیاز به چیزی در حدود 67 فروند از این نوع جنگنده‌ها رو داره و تعداد سفارشات نیروی هوایی از این کلاس زیاد خواهد بود. اصلا خرید ورژن های قوی تری از این جنگنده برای نیروی هوایی ایران منطقی تر و معقول تره و نیروی هوایی به جای خرید نسخه های آموزشی میتونه نمونه های مهمتر و قوی تری مثل نمونه های رزمی آموزشی این جنگنده رو خریداری بکنه. خیلی ممنونم که همراه ما بودید دوستان. بسیار سپاسگزار میشیم که چنل ما رو داخل یوتیوب و تلگرام دنبال کنید و از اخبار و ویدیوهای نظامی جدیدتر مطلع بشید. تا قسمت‌های دیگه خدایا رو نگهدار.